حقیقت نه. برای حقیقت نه. چی خیلی تو؟ میخوام این زنده بکنم. تو دست رو می‌ذاری برای عقب واسه. تو گوخی من برای عقب. تربیت داشته باش. من دلم میخواد ببینمت. خودت می‌خوای هر برادر. برادر. تو نمال خمه هری برادر. برادر. او ده تنها میتونه چردی. آقای پراکتر بی فیلم بچری. کاشف ما بردیم اون به اسم دلاش این تپیار موسیقی سماتی. چطوری؟ آقای احوال شما حمید خانم ناراحت نباش برای بچت خوب نی خودت از شامل نمی‌شدم. اولاش خیلی خوب بود. الان خیلی تغییر شد. میتونم چه چیه؟ سلام. خوبی؟ سلام. چطورش خانم؟ چیکار می‌کنی؟ اینا چیز بودن تو سبل بودن خب بعد گذاشتمشون تو این ببین سعادت ببین اینا رو ببین سلام خوبی؟ باشه یه بار حرف میزنم خوشگلن؟ آمده چی کنی؟ خوبی؟ سیچه؟ ها؟ بچه باش بازی کنی ستاش خانم او پنچه روشن کن گرمه بزن قشنگ فقط زاسه درست یه بخنی چه بسیار؟ ها؟ و من دیگه خرجی نیامو و تو بسید دیگه خرجی نی تو بسید هر وقت میدی
مرجان خوشگلن؟ آره؟ با هم دعوا نمی‌کنن؟ نه با هم دوستن. شیش تا. آره. داشتن از سوره. باید نمشون ببندیم که این گربه نبرشون گربه زود میگیره این زمین. باید دمشون ببندیم کنشو داخل دمشون ببندیم تا اون دم تو بازه نمیدونم چی دمشون باید ببندیم با چوب با تو؟ نه من من تمام شد این بطنه راست بطنه ما این خوب بلنده ببین اونجا نکن سجاد نکن ندارم میش ندارم دوستشون داری؟ آره؟ نه نکن اینجوری نکن که درست نکن اینجا خراب میشین اینجا خراب میشین من هنگاه بیش بخوش یه گربه نیاد اینو چیکار کنیم؟ ولش کن نه یه تور دیگه کوچولو بود کجاست؟ اینه.
در بازش اینجا هوا بکنه. یه سنگ بده من. سنگ؟ آره. سنگ بزرگ یا کوچیک؟ ها؟ سنگ بزرگ. چی صدا میکنه؟ یه چی هم اون بالا صدا کرد اینجا دوستشون داری؟ آره؟ تو تاریخ آدم ها میبینی؟ تاریکی نه. با چیه؟ آسیام سر کار من میکنه غذا درست که تا بخوریم گستم غذا من تو خیلی مونه بیری تو غذا خوشی درست کنم یخچال خالیه خب برای بسو از اینجا من بتونم من نگویی که هیچ کاری نکنیسی گفتی به دیر پیدا خب بده دو من همین خرزینه چی دا؟ به دیر پورده من دیر رفتم میرم کاری چرا میدم نسان دیر بنده نشخ درست سر کنده به دیر رفتم من نگاه خرزی بخوام میدم خرزینه خب الان برای بسو بیا تا بخوریم گستم میده سلامت سکا نمیدی من نگویی هیچی من نیستیم این چند وقت که این هم کبی این چند وقت که میدام میخردین کبی بکورم همه نیامدن همه با هم کار میکنن الان برای بیا تا غذا هزار بخوریم خونه نیدان پیل بده نرخ میدم هزار خونه من با خانم اپراتور دیدم با خواهر دیدم خانم اپراتور با درآمد همین کانال بیا برای بعد دور کمان دستی برای بعد بعضی موقع سلبت چند دوری کار کنتو بخری؟ نه من تا نگویی تو گرم ماشی سر کار داری، تو ماشی من داری. نگویی گرم سر کار خرجی نیدم خم هیچی نیستونی می‌دونی الان چند برای وقت- بسو بیا تا بخوریم می‌دونی چند وقت چیزی نبیرم کار شدم میخوام من به دیر ندارم تا هزار خونه نم نره اصلا اصلا وقتی تک تیپی داری البته ربطی نداره هزار خونه نخو میدم برای وسیله بسو بیا تا بخوریم برای بگم یه چند پیل دارم کار برم به دیر نصاف کنم حتی یه روستری هم نسیرم سی کن یه لباسی هم نسیرم سی کن همش کاری چردم پیله نزم چردم اما همش نظام پیل ساده دو. همسایه کمشون چه کمشون نچه انا هر چی بکنی سی دیگه نکردی فقط اون نکنی بهتره هرچی چردی ولی دیر من اصلا تو نره الان یه امروز یه روز خواهم یه غذای درست کنیم برای خود بسونی بیوری تا بخوریم من میشه استرام من قبل نخوام خرچی اونو نمیدم نه نه بکنم دوی بخیر زیبو برا وقتی ایگوی تی مردم هست ایگی غذا نونم درست کنیم و خون خرجیدم الان یه روزش برای خرجیم سوگم نه سلام ببر بپر من توش تلاو نمیرو هیچی بسیار نراشم طرف من چند نیستم باید خودتو کنم دامی بسیار کردم یخچال خالیه یخچال هیچی نمیدیش الان نوبت ننش بشون باشه نیست کنم ولی هرچه به زندگی خوشه کنه ایوان گوستم از زیبر غذا رو دیگه سی بسو بیا تا بخوریم زیبو بابا خود خجالت چش یه روز یه سی بیوری تا بخوریم یه روز برای خرید کنم یه روز
تشي ادعا كده بیننده‌های عزیز پیام دادن گفتن همینطور نباید میمد اینجا. من دوست نداشتم، خودم هم دوست نداشتم بیام، چون رفتار ابوالفضل خیلی تغییر کرده با من. ولی آقای نظام داده گفت میخوام کارگر بیارم تو همون خونه‌شون. گفت خونه رو میخوام. چند بار هی میگفت دیگه خودش گفت برو با ابوالفضل صحبت کنید، برو به زندگیت برس. منم روم نشد بگم میخوام وایسم، چون چند بار هی میگفت میخوام خونه رو بدم به کارگرها بیان، اسبا رو گوسفندا رو مواظبشون باشن. سجاد چی در آوردی مامان؟ سجاد بگو چیه؟ سجاد بگو چیه؟ سلام خوبی؟ یا الله بفهم چطوری؟ سلام چطور؟ خوبی؟ سلامتی؟ چه بکنی؟ سلام بفرمایید. چطوری؟ آقای احوال شما؟ خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ سلامتی. اینقدر میتونی نمید اضافه کرده چی؟ میتونی؟ ویترین آره نیدی ویترین؟ نه آره نیومده بودی شما. ویترین یکی برده بودم براش نمیخواستش دیگه آوردمش. برده بودم براش نمیخواستش، گفتم بیارمش اینجا برای واسه و وسیله. بیا کفشت برو. خب میتونی خوب بشه خوبه؟ خوبه خوبی؟ سلامتی ممنون. زندگی انشاءالله اعتمارات شد؟ نه چرا؟ نه نمیشه. تشکیل از خودت من نمیشنم شما خودت این چند وقت خب من خرجی همیده و بسارم دادم. یه امروز میگم برو خرید کن، بیا غذا درست کن، یه چیزی درست که تا بخوری. شما قضاوت کن. یه سال 2 سال من کردم، یه روزش میگم برو خرید کن، ببینم میتونه یا نه. خب این کار اونی کار شما میشه ببر ببینم میتونه یا نه. خب بله اون میتونه خیلی میتونه؟ نه دوباره انجام بده ببینم میتونه یا نه. همهش کبوترم خب گرفته ایه آره این کبوترا رو گفتم بچه‌ها باشو بازی کنن. خب خیلی خوبه حوصله‌ش رو سر نده. همهش سختی نمیشه سر یه نفر باشه، سر مرد باشه. باید سختی سر زنم باشه تا بفهمه. اون همیشه توی خونه شما میری بیرون بالاخره تفریحی برات دارم باید اون درکش کن خونه تلکه خونه اینی نیست که دلواسون نیست که اینجا آره خب پول اگه پول هست همینم بزرگ ما همینم بزرگ درست کردیم. میتونم زوری کنم چی بیام ابوالفضل اون موقعی که تو نبودی حمید خانم خونه زهرا خانم بود و اونجا زندگی میکرد برای خودش خرجی و فلان و این. اون موقع چی؟ آقای عزیز الان یه روز بره خرید کنه. اون موقع برای خودش خرید نمیکرد که اون موقع الان کار ندارم. الان حرف بزن، حرف الان بزن. حرف الان خرید نیست در زندگیه خرید که شما به وظیفت باید خرید کنید بیاد اینجا بپیتن بخورید چه قشنگ وظیفه‌ای دارم من؟ چه وظیفه‌ای؟ شما به وظیفت پدری نمیش شوهری نمیدونی میدونم. این چند وقت که کار براش انجام دادم اومد پیش شما اون وقت گفت من برام اون چینی میخره خرج میکنه دستخوانی من میاد. اینجا دیدم هیچی نیست حالا یه روزش هم هیچی نبود، 2 روزش هم هیچی نبود. با این کارم میشه؟ حالا دیگه شده حالا
سعی کن زندگی تو خوش کن و سعی کن بهتر زندگی کن. من هر چی میگم شما پشتوانه نمیگیری. نه به خدا من پشتوانه تو. من پشتوانه زندگیتم. الان یا من خسته و کوفته سر کار اومدم میگم غذا کو میگه یک چیز درست کن. خب یه ساعت دیگه درست میشه. الان من گوشت مردم یه ساعت دیگه خود دیگه الان گوشت. صبر کن تا بیام. در قشنگ باز کن برش دار. ببخش آقای نظام زاده. خوش اومدید. یه اینی بیا یه چه پول باید اینو درست کنم. همون پارس هم بیا. ها؟ نمیشه؟ برسی نمیشه. دست خوش نمیشه. اجتماعی درستش کنم بیام. زندگی تو انشالله رو بنا شده. خیلی ممنون. بد نیست خوبی. روزت در شکتک مادر. بله روزت رو بنا شده. خوب میشه. خوب شده. شما باید کنار بیایی یا بتونید زندگی خوشی نشد. خیلی ممنون. دست شما در نکنه. این همه مدت شما به من جا دادین کمکم کردین. وظیفه بود. خیلی ممنون. باشه. نزنید اون دیوار مسئولش. نه؟ نه. شما خوبین؟ خانمتون دخترتون سلامتی خوبن؟ شما. من نیستم. سلام بهشون برسونید. سلامت باشید. اگه کم بودی چیزی داری خیلی بگو ممنون. تا دستتون در مالا. نکنه. اگر بخواهد نرفته در کار ببینید کم بود داری بگو تا من نرفتم. خیلی ممنون. دستتون در نکنه. وسیله داریم. از سوینه درست که یا آب بیارین؟ چای بخوری یا آب؟ بیا یک بینه گیری تا اینطوری با هم باشه زندگیتون شیرین میشه. ولی اگه شما دست بهتر داشته باشید ایشون نتونید زندگی کنن هر روز زندگیتون کرد. درست؟ آره. حالا تجربه کنید یک بار خوب زندگی کنید. حالا کم داری کم بخورید میشه زندگی بکنید. اما اگه ایران به هم دیگه نمیتونید. بعد درست حرف بدون
دستتون درد نکنه، دستتون درد نکنه. یه چایی بتام. بفرمایید، ببخشید. یه چای هم خودت تا چای ها. مهم نظام داده به خاطر شما بود که من گذاشتم حمیده بیاد. وگرنه با این آواره میشه. وگرنه زن حق نداره خودش تنها ول کنه بذاره بره. خب وقتی که ایج در اومد چه نمیتونه. اگه چی در اومد؟ ایج در اومد. یعنی چه؟ یعنی خیلی بیچاره شد. گفتن چیزی ندارن بخورن. بچه‌هاش اینجا کشتن نمیتونه تو زندگی بکنه. چطور این چند وقت میتونه زندگی کنه؟ هم فرشار آب پشتیار همه چی رو برداشت برد اومد جلو بچه ها دعوا کردن از خونه زد گفت برو بیرون نمیخوان اینجا وایسی یا بیا پیش مادرت یا هم نمیخوان اینجا وایسی حالا میگی برای چه وقت نه شما دعوا جلوتر داشته. خب دعوا کنی باید بزنه بره؟ همچین چیزی هم هم؟ خب وقتی که دیگه نشد آواره بشه. حالا دیگه این چیزا گذشته. نه نگذشت برای من نگذشت باید تلافیش سرش در بیارم انتقام جوری. آره باید تلافیش هر جور بود سرش در بیارم هیچ کار هم خیلی اصلا کارتون هم زنده خیلی وقتی خواهی با بالا چین پایین نه میشه شما میشه بذار بشه. نه بشین یه حق سعی کنم خودش هم یه جوریه نه قدیم نای چی بکشم برای تو؟ چی بکشم؟ مثل این؟ کوچولی یا بزرگ؟ کوچولو نه کوچولی خلطاتیش نکوبم من یک اینم تیرش ببخشید دیگه با چای و آب دارم پذیرایی میکنم دستتون درد نکنه. بله بدش من تا یه چیزم بکشم یه گولی هم بکشم یعنی این تفنگ بزنه توی گل یا نه یه جوزه میکشم خب میزنه به جوزه الکی آره جون خب بیا رنجش کنم آره رنگش کن ببر سیدش کن چیه سرما خوردی؟ آب سرد کنی میرزه توش نه؟ ایه یه خورده او سر بیاد تا بزنی سرش همون لیوانه بار مصرفی بیا این لیوان دسته نداره
شما باید خود حواسون رو داشته باشید و بهتر باشید تا کنید. اینها بالاخره شما رو دارن. حالا ما هر کاری از دستم برگرد کوتاهی میکنم. تقصیر خودش. زندگی خودتون شیرین میشه. این درم حامله یعنی میتونه بره بیرون کار بکنه بیاد اینجا. باید تو کار بکنی بیا اینجا دور هم بشینی بیرون. زندگیتون رو بکنی. منم کمکتون کردم آب و برق و گاز و اینها تو دادم. بالاخره کمک کن هستن. الان میگی من چیکار کنم؟ شما که بزرگتری. شما باید با هم دیلی بکنید. یکی بشید. هرچی اون گفت رو باید چشم، هرچی شما گفت رو میشه. اگه من یه روز بیام اینجا مثل حق شاکر فرداش بپر بهتر همون داد و بیداد بکنم. نه من کارش ندارم نه. هیچ کاری نامش ندارم. نه اینجور هم نیست. یه خورده بهتر هم میپره. اگر زندگی تو شما شیرین بود. آنستم دادم از زندگیشون خیلی خوب بود. از وقتی که مادرشون اومد اینجا گفت که با من زندگی کنو. اولا خودشون گفت من نمیتونم اجاره خونه رو بدم. بذار برید پیش مادرم زندگی کنیم. بعد مادرشون بچه منو دوست ندارن. منو دعوا میکرد. چه درباره دویمایی کنی؟ قشنگ صحبت کن. قشنگ حرف میزنم چه حقیقته. دویدی جلو خوبی. وقتی نه دعواشه وقتی میره چیزه. تمام به کسی ردی؟ تمام بدون اجازه کی بهت کردی که ردی؟ من قبلا دویتونی من همیشه من نیسته جلو به چلون. که وقتی نبیری دویتون نیسته جلو تو خوبی وقتی نیسته. بعد چند تو گفتی باید که دوی زنده کنی. قشنگ صحبت کن درباره لیسون درسته که هم قشنگ صحبت کن درباره دویی مکن. قشنگ باید با احترام با دویم صحبت کنی. هر کاری هم داشته با انجام بدیش. شما ما هر چی گفتیم به حرف ما رو گوش نکرد. هر چی گفتنی بود باید میگفتن با تو گفتیم. یه دقیقه نمیتونه آروم باشه. بحث میکنی یا جدل بخوای. اگر اینجور باشد که از دیوشت زندگی کرد. زندگی من با این زهر مالش کنیم. خب اگر اینجور بخوای زندگی ما هر چی گفتیم بگوییم گفتیم با شما. این نمیفهمه. این هر چی بهش بگی نمیفهمه. بهش میگم قشنگ صحبت کن درباره مادر من قشنگ صحبت کن. خب مادرت نمیشه نمیتونه به چند شروع بکنن از پیر زن اعصاب نداره به همین. من زنگ گرفتم که بیا کارا مامانم انجام بده. کارا خونه رو انجام بده. نه بهش برسه. نه بیا اینجا واسه سر برای من بول زبون نکنه. من هر کاری باشه آقای نظام زاده اگه مادرشون با من خوب باشه من هر کاری براشون انجام میدم. با من خوب نیست. وقتی ابوالفضل از خونه میره بیرون منو میزنه. میگم باز شده. جان چرسه باز شده. تا که تکی نخرد. نمیدونم چطور شما باید زندگی کنید. خاصه گفته سر کار بودم میخواد با این دعوا جرا بحث کنه. خب ما یه هر چی گفتنی بود با شما گفتیم. و شما قبول نکرد. ما دیگه داریم میریم. بشینید آقای حالا نظام. بشین شما خودت ناراحت نشید. شما بشین. دیگه هر چی باید گفتیم بگوییم گفتیم. شما قبول نکردیم. آقای نظام خدا زاده حافظ. ببخشید. خدا حافظ. خدا. ببخشید. سلامت. خدا. ایمان. ای پیچه. کیفیاته. ها؟ من بلبل زمانی کنیم مجبور کردم. یک جایی پیچه بول زبون نکنی سیما. چی نمیشه میگه؟ من قبلا دویدی میری پیش میزه. خب. من قبلا میزه. حقت که تای خردنه. حقت هم اینه که بزنه. میگم 300 تیپی های صحبت کنی پای سر ما این های حرف میزنی. پای سرت حرف میزنم جلو حرف میزنم.
جلو حرف بزنی یه چه حرفی چه بزنی؟ ده مردم حقیقته چه حقیقته ببین دوی ما خوبه پشتش حرف بزن ما پشتش حقیقت نه دست برو نگاه عقب. کن حقیقت اصلا اینه. نمی‌تونی برادر. چی خیلی تو میخوام میگی زنده بکنم تو دست رو بزن برای عقب واسه تو بخوری من برای عقب تربیت داشته باش ایمان برای قشنگ عقب. صحبت کن گم برای برادر عقب یعنی فقط یه بار ده یکی بیا ایرو آروم صحبت کن برای عقب تو فقط یه بار ده یکی بیا ایرو هی بول زبونی که با مش نیست مثلا چیزا میشه دستم بلند نکن نامم هیچ کی دست بلند کنی برو آقا بشین ایمان دوباره برو آقا دستم بلند نکن آخرت چه درباره دائما صحبت کنی هر کاری هم داشته بود باید برای سیز بکنی بخواه نوکری پس نی خب برای برای مردم کار کنی برای سیر کار کن با احترام با هم رفتار کنی نه دوی چی بیا بزنم دوی کسی تو نگزنه فقط کسی نبید ایمان قشنگ صحبت کن با ما قشنگ صحبت کن آقا برادر ساعت در قضاوان درستی کنی ایره قشنگ وسیله سونی یوری قضاوان درستی کنی تابلو میخرم انده همین کمادل همه اساسا 20 خوبی کنم برادر وایسیده برادر حوصله برادر اصلا دلم میخواد ببینمت خیلی خاطر میخواه هری برادر تو مال خمه هری برادر او دفتر همیتونه چردی آقا پراکتر بی فیلم بچوری فرشت ما بردیم میمونه به اسم دلاش این تپیای روسیسه وقتی ابوالفضل زشته. درباره من صحبت کنی یکی بیا این همسر بیا ابوالفضل چی درست کنم قضا رو درست کنی تا یه ساعت بیام حمید خانم ناراحت نباش برای بچت خوب نی خودت میتونستم باید اصلا ازش حامله نمیشدم اولاش خیلی خوب بود الان خیلی تغییر شد نمیتونم چشه من بیننده ها خواهرم همه جور هواتون رو داریم از شما بیننده های عزیز خواهرتون همسایه اصلا نگران نباش واقعا ممنونم اگه شما نبودین اصلا الان نمیدونستم چیکار کنم چه بلایی قرار بود سر من بیاد سر من این دوتا بچه خیلی عوض شد خیلی تغییر کرد فکرش هم نمی‌کردم از یه روز اینطوری بشه بی‌ضرر هرچی شد یا خودم میام خرید میکنم یا همراه من بیاد چون بچه هم گناه دارم 2 روز اومدن اینجا اصلا هیچ نداریم بخوریم و برم براتون خرید کنم باش با هم میریم دستون در من باش